یو بچه‌ها چطورید؟ آقا ویدیو قبلی رو که دیده بودید که خونه جدید من رو معرفی کردم و تو این ویدیو قراره که ما چیکار کنیم؟ قراره که بریم وسیله‌های گارتن رو باغ بخریم. من چرا همش میگم گارتن؟ بچه‌ها از این بعد اگه گارتن شنیدید منظور همون باغچه خودمونه. 10 سال 11 سال. آره بابا دیگه ما خب تو ایران حیات داشتیم، یعنی از این جور چیزا نداشتیم. ما حیات هم نداشتیم. ما فقط تو بندر زندگی می‌کردیم، حیات داشتیم که اونجا همه خونه حیات داشتیم. حیاتون کوچه بود. راست میگی. حیات خدا بود. چرا می‌بستیم از این سر تا اون سر، گل کوچیک می‌زدیم، ماشین نمی‌ذاشتیم راحت. الان اینجا نمی‌تونیم کار. اصلا اینجا بچه آلمانی‌ها رو ببینید، خیابون خلوت، گل کوچیک کسی بازی نمی‌کنه. من نمی‌بینم به خدا تو نه خیابون توپ دستش بگیره. بچه‌هاشون تبلت تو دستشونه، بعد میرن مدرسه درس میخونن و زرنگن. اصلا اینجوری نیستن که بخوام برن زیاد تو کوچه. آقا بریم چند تا وسیله بگیریم، یه ذره گارتن رو بعد دوباره گفتم گارتن. یه ذره باغچه رو بعد مشکلش کنیم. و یه ذره وسیله گذاشتیم پشت ماشین که اونها ببریم خونه جدید. لیتس گو، حتما همراه ما باشید. جایی که ما اومدیم اسمش باهازه و باهاز زدم تو سر امیر دستم. آره بچا باهاز تو کل آلمان هست و سبد خریدم برداشتیم. اینجا چیزایی که پیدا میشن خیلی خفنن. ببینید چی نیاز داریم اول از همه؟ چوب برای آتیش. درست یا نه؟ چوبای آتیششون هم دقیقاً همینجاست. ببین چه چوبایی هم دارن. از این خرده اره رو اومدن له کردن، بعد میان اینجا میفروشن. 10 کیلو میدن چقدر؟ 3 یورو 70 سنت. آره به درد نمیخوره. یه دونه از اون برده لطفاً. این قیمتش الان در میاد 5 یورو. از این مدل هم هست 3 یوروه. حاجی اینم حال میده. یه دونه از اینم بگیریم. این همشون بهتره. آره این کوچیک راحت هم چیز میشه، زود آتیش میگیره. یکی دیگه هم بگیریم دیگه. جان ما یه دونه از این خوبه. نه سندم بهمون بگن چوب چرا نمیره دیگه. دلیلش اینه که وقت نداریم. 1 ساعت 2 ساعت دیگه هوا تاریکه. بچه‌ها خودتون ببرید ماشین چمنزنی. چقدر خفنه. فکر کنم در آینده یکی از اینام نیاز دارم. البته این ماشین اندازه تمام چمنایی که من دارم، تمام باغچه منو میگیره این ماشین. با دست بخوام چمنا رو بزنم راحت‌تره. ولی تنها چیزی که الان ما نیاز داریم یه دونه از این دستگاه‌هاست که باهاش بتونیم درخت و شاخه و برگ و اینجور چیزا رو کوتاه کنیم. ببین قیمتاشو ببین، از 150 200 150 این 50 تا. تیغای مثلا اون میتونه یه آلیاژ خاص باشه، تیغای یه آلیاژ گرونتر مثلا. ببین جنس موتورشون هم هست دیگه. مثلا این بنزینیه می‌بینی؟ بعد این برقیه. به نظرم برقی اوکیه. و از اونجایی که ما هم زیاد درخت مرخ نداریم، فکر کنم نباید دیگه کمالگرا باشیم، ارزان ترینشو برداریم. نظرته؟ به کارت نمیاد. این برای کسی که باغبونی میکنه هر روز. چه لذتی داره واسه خونه خودت داری خرید می‌کنی. حاجی جیمم خالیه، لذت خاصی نداره. ولی واقعا آدم حس خوبیه. هر چی می‌خره. یکی از آرزوام بود. من عاشق باغچه و آتیش اونجور چیزا. خب بچه‌ها اینم از خریدای امروز ما. فقط 3 تیکه، یعنی 3 تا گونی چوب و اون دسته‌ای که بهتون نشون دادم فکر کنم دیگه نیاز نشه، چون امیرم گفتش که یکی اینکه یه مارک بهتر بگیریم، مثلا بوش و یه مارک دیگه که بهتر باشه. دو اینکه یه دستگاه داریم که اره برقیه، با اون میتونیم تست بکنیم چوبای اضافی رو بزنیم، اگر نشده احساس کردیم که نمیشه میریم اون دستگاه رو میگیریم دیگه. از وقتی که من دیگه دارم چوب میخرم و میرم اونجا، چه ماشینم گند کشیده شده. بچا کفش میبینید چقدر کثیف شده؟ نه همش آتارشالی چوب و اینجور چیزاست. منم از کثیفی بدم میاد. آقا ما بالاخره رسیدیم سمت خونه جدید و توی راه ببین چی گرفتیم. مغز من کار میکنه. بچا من سریع تو اینترنت سرچ کردم، بعد یکی بود که یه دونه از این دستگاه‌ها داشت و دستگاه رو دیگه نیاز نداشت. چرا اینجا گذاشتی؟ بچا این دستگاه خیلی هم بلندتره و اینو در حد 9 فقط یه بار استفاده شده. و گفتی چند گرفتم؟ 15 یورو. 15 تا گرفتم. شمی مخاطب زد نخری؟ آره دیگه اینو گرفتیم. و امروز بچا ما کلی چوب آوردیم برای آتیش. این دستگاه رو ما گرفتیم. کلی ابزار هم آوردیم که امروز بتونیم حداقل چند تا کار مفید به غیر از آتیش بازی اینجا انجام بدیم. لیتس گو. خب آقا مهران رفته بقیه وسیله‌ها رو بیاره. حاج امیر میخواد به یاد قدیم یه آتیش روشن کنه. این چوب کوچیکایی که مهران گرفته خیلی خوبه. اینا رو همینجوری به صورت شقه‌ای میندازیم وسط و منتظر میشی همش بگیره. آقا این آتیشه رو برپا کردیم. چوبا خیلی خوبه اینا. من خیلی زحمت کشیدم واسه این آتیش. بدون همین چوبا بابت پول شات کار کردم. ما از این اره برقی‌ها داریم، ولی بعدش اینه که میریم پایین گیر می‌کنیم می‌بینی؟ بعد با این یا کن مثلا میشه اینا رو زد. ایزیه، ولی دوست دارم با اون دستگاه تست کنم و بهترین کاری که ما بریم اون پشت اینا رو از شاخه بزنیم. ولی خب سوال اینه که اون پشت باغچه مال کسی دیگه است. یعنی اگه می‌خوایم بریم اون پشت بعد ازش بپرسیم. میشه آقا اجازه است بریم پشت شما؟ گیر بد جور آدمای افتاده. اینا دیگه باید دعا کنم ما خونه اونجا. اوه این تیغاش حاجی چه خفنه. شبیه 1000 پا میمونه. بابا چقدر تیزه. سراگی هم دارم. ببین با این خیلی باحاله. نگاه اینجا رو میگیری اینجوری. میزنی خیلی خفنه. یه دستکش داشتی من بالا میگرفتم تو میزدی. چی گفتم حاجی؟ وای
چه حالی میده امیر خان. ببین آدم با خودش باشه، هر وقت دلش گرفت به آتیش نگاه کردن یه مدیتیشنه. واقعا بچه‌ها بهتون پیشنهاد میکنم مثلا یه باقی جای رفتید آتیش روشن کنید 5 دقیقه چه مشکلی به آتیش زول بزنید. چه مشکلی داری؟ من دستشویی زیاد میگیرم. نه مهران میشینه بغل آتیش دوست داره هی یه چیزی بندازه تو آتیش. بچه‌ها اینا از دستگاه ماست. ببین زدمش به برق. ببین خیلی باحال. اول اصلا یه دکمه این بغلاش داره. اینو اگه فشار بدی بعد این یه دکمه هم اینجا داره. خب بزنی روشن میشه. اینجوریه. مثلا الان بخوام این پایینو بزنم خیلی ایزیه. خب چه راحت زد. خیلی انتخاب خوبی. 50 یورویی من حس می‌کنم این بدتره. آره من خودم امیر رو می‌بینم یاد پتومت میافتم. بدونم برم تو کارهای خونه پتومت من عاشق زدنم. یاد آرایشگرم میافتم. نزنی گردن مردن ما رو. نه بابا چیکار دارم. ببین از این جلوش فقط این بالا رو بزن، این سر رو بزن. اوکی من الان از این بالا اینجوری بزنم. آره. اوکی الان این بعد بیفته ببینم. الان جا داره یه تیکه اون بر اون بر. خیلی حال میده. شاید باحاله. نگاه کن الان. ایزی. ببین آدم یاد چی میندازه؟ موهای زای. آجی بکش پایین بزنم امیر. بابا نکن. نه بیا حواسم هست. نه برو گم. الان دوست دخترم فکر میکنه دارم خیانت میکنم. من و رفیقم همون لحظه. از بس که اینجا پر بود همه رو راحت میزنه. بعد نگاه کن تازه اینجور چیزا رو داریم میبینیم. من نمیدونستم این اینجاست. از این بس برق چیه؟ دعا نوشته. طلسم. با اون یکی بزن. خیلی حال میده. از اون بازی جدیدم. اینجا یه چیزی هست راست میگی. بچه‌ها ببینید اینجا داره یه دونه استخونه بز کویی. بچه‌ها نظرتون چیه؟ کلا نردای اینجا رو عوض کنیم. مثبت نظرتون؟ بابا داریم خونه اون رو میزنی. آخ خود تو چشم. خودت تو تست کن. من گرفتمت. خب امیر نگوسی جان من دقیقاً پشتم. آجی وایسا اونور بتونیم بریم خیلی بهتر میشه. ببین عاد بریم اون وقت بعدیش اینه که از بس صاحب اون پشت اینا رو نزده و بیخیال بوده که اصلا نگاه کن از اینجا از نرده و شاخ و برگ زده بیرون. بریم بزنیم تو گوشش. نه الان باید کنیم. اوکی بعد بریم اون پشت بهتر راحل همین. آقا ما اومدیم این ور مهران اینجا تو گارتن اصلی. ببین داستان اینه که دقیقاً همین پشت میدونن از همین درخت‌ها داریم. خب حالا یه ذره جوانه زده ولی زمستونه. معمولا این درخت‌ها رو از پایین میبرن هرس میکنن و اولی بهار دوباره رشد میکنه. ولی خب جایی که خشکه مثلا اومده افتاده سمت ما و همه اینا رو باید بزنیم. خب اول ما پریز برق پیدا کنیم که اینجاست. خب خدا کنه پریز برق چون بیرونه برق داشته باشه. نداره. ببین من خونه رو تا توش زندگی نکردم تازه خریدم. پس فهمیدم که الان چیز بعدی که ما باید تعمیر بکنیم پریز برقشه. بده من سرایو من برم اونور بندازم تو خونه. بچه‌ها ما کابل برقش رو از اینجا رد کردیم و تو خونه اونوری زدیمش تو برق و لیتس گو. برو که بریم. ببین چه راحت میافتن. بعد اینا رو میتونم بفرستم اونور که بیفته توی باغچه خودمون بعد اینا رو آتیش بذاریم. شاید زیاده آجی. خیلی زیادن. یه ضرب المثلی دارن قدیمی‌ها میگن تو اگه بیلزن بودی باغ خودتو بیل میزدی. من دارم بیل میزنم دیگه. الان تو اره‌کوری باغ خودتو داری اره. راست میگی. اوه فکر کنم دستمون خراب شد. خب آقا ما رفتیم از همسایه که اینجا بود بپرسیم ولی متاسفانه خونه نبودش. بعد شماره‌اش از یه همسایه دیگه گرفتم. بچه‌ها آدمای مهربونی ان تو این سمتی که ما هستیم. گفتش که این رفته مسافرت هفته دیگه برمیگرده. بهشم زنگم زدم گفت اوکی میتونی بیا رو زمینم ولی مشکل اینه که من الان خونه نیستم و مجبوری از اینجا بپری. گفت وایس هفته دیگه که اومدم یا آخر هفته که اومدم برو اون ور و از اون ور راحت همه رو ببر دیگه کاری نمیشه کرد. الان برنامه امروز اینه که ما تمام آتش‌هالی که اینجا هست و دستمون میرسه اینا رو از بین ببریم. نگاه کن مثلا این چیه این بالا من واقعا نمیفهمم. و هر وقت که همسایه اومد میریم اون ور از اون ورم کلا بازسازی میکنیم اینجا رو دیگه یکم خوشگل‌تر شه. ببین با اینم جوابا نگاه اون خیلی راحت‌تر و بهتر بود. این زور میزنه نگاه کن. من میخوام تست کنم خیلی این زور میزنه. اون اصلا مخصوص این کاره. همین میتونی اونو بیاری اینجا بزنی. این اصلا به درد نمیخوره. میبینی زیرش هم گیر میکنه. آقا بالاخره تموم شدیم و اینم از بعدش. ببین چقدر کم شد. کلا اینجا شاخ و برگ جا گرفته بود. فقط این کفو باید اوکی کنیم و این قسمت هم تا جایی که تونستیم اوکیش کردیم. حالا بقیه‌اشو از اون ور انجام میدیم و روزی هم که رفتیم رو زمینه این همسایه از اون پشتم همه رو میزنیم که شیک بشه. Been wanted this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey.
Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. بالاخره بچه‌ها ما برای امروز تا جایی که تونستیم اینجا رو جمع جور کردیم، با اینکه حالا نتونستیم بریم رو زمین یارو. ببینید چقدر اینجا تمیز شد، خیلی بهتر شد. دم امیرم گرم که کمک کرد و شاید باورتون نشه اینجا بچه‌ها ببینید چقدر شاخ و برگ اینجا بود. اینا همش اینجا بود که ما در آوردیم. خیلیه. البته اینا رو میان میبرن، میتونی بذاری شهرداری میزنی میان میبرن، یا اینکه کم کم آتیش بزنیم دیگه. بعد این درختام یکم زیاد اومده این سمت. من ایدم اینه که اینم یه ذره اینجا رو کوتاه کنیم که مثلا میخوایم بریم سطل آشغالی، پایین اینم بعد بزنیم. یس عالی شد. ببین بچه‌ها این درخت زنده است ولی ما به درخت آسیب نزدیم بلکه شاخه‌ها رو میزنیم پرست کنیم و این کار کاملا طبیعیه و خیلی بهتر شد. ببین الان اینجا کلا اوکی شد. بعد اون قسمت پشت مونده که اونم سری بعد انجام میدیم. پریز برق نمیکشه تو اونجا. وای چقدر کار کردیم. یه ساعت خورده‌ای. ولی بعد اینو بهتون بگم امیر اگه این دستگاه نبود عمرن اگه می‌تونستیم. ببین پشت سر این چقدر بریدیم. هولی شیت چقدر ما با این بریدیم. خیلی دستگاه خفنی هستم بهتون پیشنهاد می‌کنم. آخ جون بچا کتری ما هم که جوش اومد. اوه امیر دهنت آب شده. چرا انداختی؟ مریضی از دستم افتاد داغ بود. الان چایی با طعم پلاستیک می‌خورم. بچه‌ها یه روز دیگه فرا رسید و ما تا اومدیم سمت باغچمون بیا از بگیم ویلا خیلی چوسیش میشه دیگه. تا اومدیم سمت ویلامون دیگه هوا هم داره کم کم تاریک میشه و خوش اومدید به آلمان. برنامه امروز چیه؟ برنامه امروز اینه که ما رفتیم از این چنگک‌ها خریدیم. بچه‌ها به اینا میگن چنگک، هر اسم دیگه‌ای که کشاورزا و چه میدونم اینا روش میذارن اصلا درست نیست. با این میشه خاکو زیر و رو کرد، با اینم میشه مثلا برگ و اینجور چیزا رو برداشت. مثلا این الان مخصوص اینجاست که به علف هم آسیب نرسه. می‌بینی مثل جارو میمونه. جارو یه ذره بچه‌ها این قسمت رو باید تمیز بکنیم ولی چه حالی میده امیر، چقدر راحته، چقدر خفنه. ایول کاش این همه اول میگرفتیم. پلن ما امروز اینه و آتیش هم اصلا الان روشن کردیم. پلن دیگه هم داریم. پلن بعدی اینه که یه راهی از اینجا درست کنیم، یه قسمتی این حسا رو برداریم، درسته، یه کم اینجا رو مرتب کنیم، تمیز کنیم، همه رو بذاریم اونجا. به امید خدا یه ذره جون بگیره اینجا. بعد یه چیزی هم که من فهمیدم اینه که این پشت ما یه دونه حالت چه میدونم از این حصارهای معمولی هم داریم مثل اون ورودیه و این چوبا رو باید در بیاریم، همون فنزا داریم. ولی بعدش اینه که اگه اینا رو در بیاریم این شاخه‌ها رو می‌بینید تمام این شاخه‌ها دوباره میفته رو فنز و همه اینا رو هم باید بزنیم و ولی ما نمیتونیم بریم اون قسمت پشت. واسه همین سوال اینه که آیا اینا رو ما امروز در بیاریم، صبر کنیم یارو بیاد صاحب باغ اونور و وقتی که اومد در بیاریم. خب میدونم میتونیم چوب اینا رو خیلی راحت بسوزونیم، خیلی حال میده. نه اینا مخصوص سوزوندن چوبشون. بیا اول اینجا رو یه ذره تمیز کنیم. این برو بزن، منم اون برو میزنم. از قدیم میگن که مشغول کار و شخمم، اگر که محصول نمیده به من چه. تکرار کن امیر، مشغول کار و شخمم، اگر که محصول نمیده به من چه. زمین داره جون میگیره. خب بس دیگه نه، اینا رو هم دیگه باید کم کم برداریم بنزیم تو آتیش که بسوزه. ولی خب خیلی چیز خفنی بود که ما خریدیم و اینا مخصوص این قسمت هم هست. بیا بچا ببینید تمام این آره کپک زدن از بس قدیمیان. یه نکته که هست اینه که صابخونه قدیمی که اینجا زندگی می‌کرده اصلا به این خونه نرسیده. باورم نمیشه. همه اینا رو بعد الان جمع کنیم بنازیم توی سطل زباله و اون پشت هم همچنان پر برگه. و ایده بعدی هم که داریم، حالا فکر نکنم امروز تو این ویدیو بتونیم انجام بدیم ولی نگاه کن این خیلی بده. الان کاری که ما می‌خوایم بکنیم اینه که اینو یه لوله بعد بیارم، از اینو بعد برداریم که لوله بره اینجا توی زیر زمین، اینجا رو بکنیم تا زیر اون درخت، یه لوله زیرزمینی درست بکنیم که آبایی که میان میریزن رو سقف چه می‌دونم اینجوری برن تو خیابون. چیزی که هست اینه که این خونه 20 سال قدیمیه. صابخونه این خونه رو ساخته ولی بهش نرسیده اصلا ولی مطمئن باشید شما تو تابستون اینجا رو نگاه کنید پراتون اصلا میریزه. قبل و بعدش رو ببینید پراتون واقعا میریزه. اوکی من برم دریل برقی رو بیارم و بریم تو کارش. لیتس گو. بچا اینم از دریل برقیمون. لیتس گو بریم استارتشو بزنیم. فکر کنم بعد از 20 ساله که ما داریم راه این دو تا باغچه رو باز میکنیم. اینم باز بکنیم. خرس شدن اینا. اوکی یک دو یا پیچ زنگ زده. اوکی آخرین پیچ. الان امیر چجوری شکست میشه؟ اون برام داره. راجی من میگم من تو شاید پتومتی. بیا اینجا میتونی رد چی ها. بابا میشکنه امیر. بچا این قسمت هم وصله. چه پیچی اینو بسته بود. بچا بالاخره موفق شدیم. یس بعد از تقریبا 20 سال خودتون ببینید بچه‌ها ما راه این ور اون ور رو تونستیم باز کنیم. بگو یا علی مدد بیا من بکنم. اوکی بچه‌ها امیر بیاد یه ذره زورآزمایی کنه. ببین امیر از مستقیم گرفت کشید بالا.
پشمو. ببین چی بود. البته من بیجونش کردم. بعدم کل فنزای کل خونه رو میخوام عوض کنم. قیمتش میشه تقریبا 10000 یورو. 700 میلیون. کلا فنزا رو عوض کنیم، یه چیز مدرن بزنیم. خیلی شیک‌تر میشه. و اینم میخوام عوض کنم. حالا چی؟ کارمخ رو هنوز تصمیم نگرفتم. هر چی بچه‌ها بگن. بچه‌ها اگه شما بگید کل این قسمت رو بردار و بعدم با کسی که میخواد بیاد این پایین زندگی کنه مثلا شیر بکنم، همون کارو میکنم. اگه نه بگیم نه خوب نیست، نمیکنم. پس حتما نظرتون هم توی کامنت بنویسید. من اینم در بیاریم که راه یه ذره بزرگتر شه. یس این از دومین ورودی. الان فکر کنم خیلی بهتر بشه دید. کلا اینجا رو باز این پایه رو بکن دیگه. پیچه. کی بود میگفت آچار میخواد؟ امیر بود. امیر سفت بود ولی دستای من بیا بگی این کار منه. اون سمتش هم هست. نه بیا اگه تونستی همین. بچا ببینیم آچار میخواد. این آچار میخواد. حالا بده من باز کنم. بچا امین زور نداره، میگه این آچار میخواد. این واقعا آچار میخواد. بیا برو. تو باز کن. اگه یه چیزی بگم ناراحت نمیشی؟ نه بریم آچار بیاریم. بچه وقتی حرف از تجهیزات کامل میشه نام مهرانم که میدرخشه. دقیقاً همینه. اینا رو خریده بودم برای روز مبادا و روز مبادا امروز تازه به غیر از این یه جعبه دیگه هم دارم. بده من در بیارم. حالا وایسا. نه بده من در بیارم. همین کلا دوست داره در بیاره همه جا. بده من در بیارم. بچه‌ها داداشم در آورد. خب دوستان عزیز ما نیومدیم اینجا که فقط کار کنیم، بالاخره شکممون هم باید یه جوری سیر کنیم. یا رو اینجوری میزنی دیگه نیازی نیست که به اصطلاح معروف گفتنی یه سر زغال روشن کنی و کارا رو انجام بدی. اینو میزنین گیر سر خودت. آقا این پولا رو میخواین کجا ببرین؟ بالاخره که باید هزینه کنید، خرج کنید دیگه. بریم الان مرغامون رو کباب کنیم، بعدش هم بریم سراغ ادامه کارها و امید خدا این باغو امشب تموم کنیم تا فردا صبح دیگه تموم شه. ما رسیدیم به قسمت جذاب این داستان، یعنی جایی که ما دیروز نتونستیم با این دستگاهمون بزنیم. دلیلش این بود که من فکر کردم این پریز برق بیرون خرابه، ولی پریز برق بیرون بچه یه دکمه داره که از داخل خونه اگه اونو بزنی فعال میشه و من اینو نمیدونستم. مغز من کار میکنه. اینجام تمامه پریز برقاش اوکی هستن ولی یه دکمه داره که از داخل خونه بعد اونو بزنی که فعال بشه. بیا اول از همه اینا رو بزنیم. چقدر این چقدر خور داره. راست میبینی؟ دهنشو. بچه این گوشه کاملا تمیز شد، خیلی خفن‌تر شد. کابل گیر کرده تو این شاخه برگ. و حالا بریم سراغ این گوشه. اینجا یه ذره تمیزترش بکنیم. نوکرم عجب گوشتیه. آقا بریم دوباره اون ور مهران داره چیکار میکنه. بچه راجع به این درخت ما رفتیم تحقیقات کردیم و این درخت اینجوریه که معمولا تو فصل زمستون از این پایین میبرنش تا فاصله این قدی کامل میبرنش و دوباره تو بهار اتوماتیک رشد میکنه، ولی جاش خیلی بده و از ریشه درش میاریم یه جا دیگه میکنیمش. تصمیم ما اینه که از ریشه درش بیاریم و بریم و چه می‌دونم یه جا تو این مزرعه یا جنگلای بغل بکاریمش، ولی خب زیادم قدیمی نیست. بعد امیدوارم که ریشه‌ش هم عمیق نباشه. خوشگل میبینید بچه‌ها، نگاه کنید. خوشگل دیگه. همینجوری زور بزن بکش. برو با. حسای ما. واسه یک دو. واسه و یس اینم از ریشه یا همون درختی که اصلا اینجا بود. دیروز یه سر داشتیم حرسش میبرندی کلا درش بردیم. بچه‌ها خیلی بهتر شد. میبینید شاید این فضا بزرگ شد، ولی خب بازم سوال من اینه که به نظرتون اینجا رو دو تا گارسون جدا بکنیم یا نه؟ آقا دمتون گرم. بچه‌ها پلن امروز این بود که ما این نردبون رو برداریم. این نردبون چیه؟ این حصار وسط رو برداریم که انجام دادیم. درخت‌ها رو می‌خواستیم هرس کنیم. بعدش درخت‌های این گوشه مونده، اون گوشه هم هرس می‌کنیم راحت بشیم و زمین رو یه ذره جارو می‌زنیم با این دستگاهمون. این تمام کارهایی که فعلا در نظر گرفته بودیم برای اینجا دیگه تمام میشه و بقیه کارا رو قراره که وقتی که رفتم تو خونه اون موقع کم کم انجام بدیم. و الانم زمستون مثلا چمن نمیشه کاشت، خیلی کارام نمیشه کرد. حالا بریم شامونو بزنیم. دلتون نخواد و بعدش بریم برای Be my friend. I know that discomfort was a means to an end. بچه‌ها اینم از ویدیوی امروز و اگه بخوام از پیشرفت باهاتون صحبت بکنیم، شاید تو این ویدیو خیلی کارهای کمی به نظر انجام دادیم، ولی واقعا تمام این قسمت ما شاخ و برگای اضافی رو زدیم. این قسمت باغچه‌مون رو باز کردیم. الان یعنی یه جورایی باغچه‌ای که داشتیم همش تبدیل به یه دونه باغچه شده و خودتون ببینید که چقدر بزرگه. به
می‌بینید چقدر بزرگه و حتی این قسمت پشت سرمون هم اومدیم و شاخه برگای اضافیشو زدیم و خیلی مرتب و تمیز و زیبا شد و هنوز خیلی کار داریم، هنوز خیلی کار داریم که سعی می‌کنیم کم کم بتونیم همه رو انجام بدیم و تمام این آتش‌خال هم که شما اینجا دارید می‌بینید همه اینا رو باید کم کم سعی کنیم که حالا یه روزی که بیشتر چشمون ببینه بیایم و اینا رو ببریم، چون اصلا نمی‌تونیم این آتش‌خال رو جمع کنیم. این پشت بچه‌ها پر از آتش‌خال شاخه برگ و جور چیزاست که اینا هم حالا سری بعد بیان جمع کنیم. این بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دم همتون گرم. حتما نظرتون هم توی کامنت بنویسید که دیگه چیکارا بکنیم. عشق من عشق بگیرید و تا ویدیو دیگه بای بای.